با سلام، امروز اومدیم طریقه نصب استر لبه آبگیر شاهین رو بهتون آموزش بدیم. حاوی 4 تیکه استر لبه آبگیره که تیکه بزرگ برای درپای جلو، تیکه کوچیک برای درپای عقبه. برای درب جلو استیل رو قرار میدیم، گوشه عقبش رو از لبه درب زیر ستون قرار میدیم و جلو سر جای خودش قرار میگیره. برای درپ عقبم گوشه جلویشو از لبه درپ و انتهاش زیر ستون لچکی قرار میگیره سر جای خودش. برای نصبش ابتدا روکش چسب رو جدا میکنیم و لبه استیل عقبی رو کنار لبه درب زیر ستون قرار میدیم که لبه جلویش سر جای خودش قرار میگیره، با یه فشار کوچیک میچسبونیم. برای درب عقب روکش چسب رو جدا میکنیم، لبه جلویی رو لبه در قرار میدیم زیر ستون و انتهاش زیر ستون لچکی قرار میگیره و در انتها حتما روکش استیل رو جدا کنید که در آینده ممکنه جدا نشه اگه آفتاب بخوره. از زیبایی های اشیا لذت ببرید.